سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. ممنون که ما رو برای تماشا انتخاب کردیم و در یک ویدیوی آموزشی دیگه همراه ما هستیم. امروز میخوایم در مورد این صحبت کنیم که برای انتخاب رنگ برای طرح و پروژه‌مون از ایلاستریتور چه کمکی میتونیم بگیریم. اینکه چه رنگ‌هایی به هم میان، بیشتر با هم جور میشن، هارمونی بهتری با هم دارن و ترکیب بهتری با هم میسازن، چیزی نیستش که فقط به سلیقه ما باشه و ایلاستریتور ما رو تو این قضیه تنها گذاشته باشه. فرض کنید برای این کیف‌ها من رنگ اصلی و تم اصلی که تو ذهنمه رنگی تو مایه‌های نارنجی باشه. میام تو مثلا سواتچزم نمونه‌های رنگی فکر می‌کنم مثلا این رنگ بیسمه، میخوام تو این مایه‌ها باشه. خب کار دیگه که میتونم بکنم اینه که بیام تو قسمت کالر، اینجا یه تبی داریم، ما یه پنلی داریم در واقع به نام کالر گاید. این میاد با توجه به رنگی که انتخاب کردی میگه آقا به این رنگه این رنگا میاد و نه تنها اینا، یک لیست بلند بالایی داره از رنگ هایی که ممکنه هارمونی قشنگی با رنگ شما بسازه و به کارتون بیاد و به این هم بسنده نمیکنه. اولا از همه اینا من میخوام انتخاب کنم چیزی که به پروژه میاد. به نظرم مثلا یا اینا میتونه باشه یا همونی که اول انتخاب کرده بودم به نظر جالبتر میاد و به این هم بسنده نکرده، اومده بین شیدز تا تینتس یعنی سایه ها و روشنی ها رو هم قسمت بندی کرده که این تعداد قسمتاش احتمالاً برای شما کمتره. میتونید برید تو این قسمت منو و کالر گاید آپشنز این تعداد رو تعیین کنید. مثلا میگین آقا همین 6 تا بسه و از بین اینا انتخاب کنید. مثلا من برای سمت چپی میگم برای قسمت‌های تاریک‌تر اینو انتخاب میکنم، بعد این کافی رنگو یا اینو انتخاب کنم. البته الان با هم گروه شده، همون که بهتر که رنگو انتخاب کنم بندازم روش. برای این قسمت هم این و این رنگ روشن‌تر هم برای این تیکه وسطش. فرض کنید برای چپی رو انتخاب میکنم، برای راستی هم همچین کاری رو انجام میدم و رنگ‌ها رو قرار میدم. مثلا غیر از این کار شما میتونید از بین اینها هم چند تا انتخاب کنید با نگه داشتن دکمه کنترل. مثلا بگید اینا رنگای خوبیه و به کارم میاد و در حالی که اینا انتخاب شده این گزینه رو بزنید سیو کالر گروپ تو سواچ به نمونه‌های رنگیتون اضافه میشه. میرم وارد پنل سواچزم و میبینم یه گروه برام ساخته که همونایی که انتخاب کرده بودم اینجا هست و در دسترسم. خیلی ممنون. من دیگه توضیح دیگه ای ندارم. تو این ویدیو در مورد این صحبت کردیم که ایلاستریتور میتونه چقدر کمکمون کنه برای انتخاب رنگ هایی که به هم میان، هارمونی خوبی دارن، ترکیب خوبی میشه باهاشون ساخت و کارو برامون راحت تر کرده. خیلی ممنون که همراه ما بودین. اگر دوست دارین باقی ویدیوهای ما رو هم تماشا کنید و ازش مطلع بشین، حتما تو کانال ما عضو بشید و اینجوری به ویدیوهای قبلی هم دسترسی پیدا خواهید کرد. خدا نگهدارتون.